روزی روزگاری چاله‌ای در فینیتو بودندی که هر کس از کنار آن رد می شدندی داخل آن می‌افتادندی و ملت را حسابی زخم و زیلی کرده بودندی. اهالی فینیتو، این هم یکی دیگر از بلاهایی است که کدخدای دوز و اطرافیانش سر ما آوردند. فینیتو پر شده از این چاله چوله ها. ای بابا، بدبختی کم داشتیم، این هم اضافه شد. حالا چه خاکی بر سرمان بریزیمندی؟ کدخدا جان، من یک راه حل دارم. بهترین کار این است که یک الاغ را کنار آن چاله همی ببندیم تا هر کس در چاله افتاد بتوانیم با الاغ او را سریع به مریضخانه ببریم تا این جنجال ها هم به پا نشوندی. آفرین! ای بابا، این چه راه حل مشنگانه است؟ تو نظر بهتری داری؟ کدخدا تا این الاغ نفر را به مریضخانه برساند ملت در راه کلی اغتشاش می کنند. راه حل درست این است که یک مریضخانه جدید کنار همین چاله بسازیم تا به محض اینکه کسی در چاله افتاد سریع او را در مریضخانه بچپانیم. آفرین! آخر این هم شد راه حل. همین جوری ما کسری بودجه داریم، حالا یک مریضخانه دیگر هم بسازیم. پس چه خاکی توی سرمان بریزیم؟ بهترین کار این است که این چاله را همی پر کنیم و برویم یک چاله جدید در نزدیکی همان مریضخانه بسازیمندی. آفرین! خاک بر سر همتون با این راه حل هاتون. پس چیکار کنیم کدخدا؟ هیچی، طرح صیانت از فضای مجازی را تصویب کنید که اینترنت بسته شود تا هر کس در چاله افتاد کسی اصلا خبردار نشود. کار از این طرحها گذشته می باشندی. اهالی برای خودت چاله‌ای کندندی که 10 تا مثل قالقال هم نمیتونن درت بیارندی.